مسئولان اداره معارف هرات اعلام کردند که در سال روان در پی بنیانگذاری اتحادیه آموزگارانند. این مسئولان گفتند که پس از آغاز به کار این اتحادیه میکوشند تا صندوق پشتیبانی از آموزگاران را ایجاد کنند. این مسئولان پافشاریشان بر ظرفیت سازی برای این بخش جامعه است. از سوی دیگر کنشگران مدنی هر گونه دخالت دولت در بنیانگذاری اتحادیه آموزگاران را دخالت در یک روند مدنی میدانند. جزئیات بیشتر را در گزارش همکارم آصف جاهد ببینید. آموزگاران با کمترین حقوق ممکن دولتی و در همین حال بیشترین توقع از آنان به بخشی محروم و کم سر و صدا دگر شدند. به گفته کنشگران مدنی به این بخش از جامعه کمتر کسی ارزش می‌گذارد، در حالی که نیاز است تا دولت توجه بیشتری به آنان کند. از دیده خلیل پارسا، هماهنگ کننده شبکه نهادهای جامعه مدنی، دولت برنامه‌ای برای پشتیبانی از آموزگاران روی دست ندارد. برنامه حمایتی از معلمین وجود نداره و معلمین خب اگر مشکل مواجه بشن، چه نظر حقوقی، چه نظر به اصطلاح تکنیکی، حتی اونا مرجعی نیست که اونا رو حمایت بکنه. یا برای رفع این نگرانی ها به ویژه در بخش پشتیبانی از آنان، اداره آموزش و پرورش میخواهد در سال روان اتحادیه آموزگاران را بنیانگذاری کند. عبدالرزاق احمدی رئیس اداره میگوید که پس از آغاز به کار این اتحادیه میکوشند تا صندوقی برای پشتیبانی از آموزگاران را ایجاد کنند و در بخش ظرفیت سازی آنان کار بیشتری انجام دهند. اتحادیه معلمین ساخته بشه، صندوق معلم از درون اتحادیه معلم ایجاد بشه، ظرفیت سازی کافی بتونن برای معلمین ایجاد بکنن، معاش منطقوی رو بتونن به اساس هماهنگی‌هایی که شده انشالله تنظیم بشه. از سوی دیگر شبکه نهادهای جامعه مدنی از این باره پشتیبانی می کند و آن را نیاز می داند. ولی به گفته آقای پارسا، دولتی ها نباید در کار این اتحادیه دخالتی داشته باشند. او به اتحادیه اشاره می کند که چند سال پیش برای آموزگاران بنیانگذاری شد و با دست درازی خود اداره آموزش و پرورش در کارهای آن سرانجام از هم پاشید. من فکر می کنم در این مقطع زمانی نیاز است که معلمین عزیز ما یک اتحادیه صنفی داشته باشند و تا بتونن مطالباتی که دارن از طریق از اتحادیه مطرح بکنن، دادخواهی بکنن و البته اتحادیه باید کاملا مستقل باشه، وابسته به خود معلمین باشه و اگر باز مجددن اتحادیه را تحت نفوذ اداره معارف یا ادارات دولتی باشه، من فکر میکنم که نتیجه نخواهد داد. آموزش و پرورش هرات نزدیک به 17000 آموزگار دارد که 50%شان بانوان و 50% دیگرشان مردانند. با این همه هنوز هم این اداره نیاز به آموزگار بیشتر در بخش‌های دوردست و ولسوالی‌ها دارد. با همه اینها تعجب برانگیز است با این همه دشواری که آموزگاران دارند و با این شمار بالا، این بخش از جامعه هنوز اتحادیه‌ای برای خود تشکیل نداده.